در خاورمیانه، جایی که صدای انفجار و حملات هوایی چیز تازه‌ای نیست. این بار اتفاقی رخ داد که حتی با تجربه ترین تحلیلگران هم شوکه شدند. شب آرامی بود. هیچ آژیری به صدا در نیامد. هیچ راداری چیزی را ثبت نکرد. اما صبح روز بعد تصاویر ماهواره‌ای نشان می‌دادند که بخشی از تأسیسات زیرزمینی هسته‌ای ایران با دقت بی‌سابقه‌ای نابود شدند. BBC در گزارشی فوری نوشت: هیچ نشانی از پرتاب موشک یا رهگیری هوایی وجود ندارد و روزنامه نیویورک تایمز به نقل از منابع پنتاگون گزارش داد این عملیات تنها میتواند کار پیشرفته ترین بمب افکن مخفی کار آمریکا باشد. B2 این پرنده سیاه یا به قول برخی شبح آسمان در سال 1989 وارد خدمت شد. نخستین بمب افکن سنگین تاریخ که طراحیش بر اساس یک اصل کلیدی شکل گرفت: نامرئی بودن. BBC اشاره می‌کند که در اوج جنگ سرد، زمانی که شوروی سامانه‌های پدافندی فوق مدرن خود را توسعه می‌داد، آمریکا در پاسخ پروژه‌ای محرمانه را کلید زد. نتیجهش همین بال پرنده‌ای بود که امواج رادار را مثل یک پرنده کوچک پراکنده می‌کرد. با وجود سن بالا، B2 همچنان یکی از سپایه بازدارندگی امریکاست و حالا که جانشین جدیدش در حال آزمایش است، این شبح قدیمی همچنان پرواز می‌کند، بی صدا، بدون رد و آماده برای ضربه‌ای که هیچ کس نمی‌بیند. همانطور که یک فرمانده سابق نیروی هوایی امریکا به نیویورک تایمز گفته بود: اگر آن را دیدید یعنی خیلی دیر شده است. در سطح سیاسی، عباس عراقچی وزیر خارجه ایران رسما اعلام کرد: کشور ما مورد تجاوز قرار گرفته. واکنش قطعی خواهد بود. چند ساعت بعد بیانیه‌ای از دفتر رهبری منتشر شد. آیت الله خامنه‌ای هشدار داد که اگر آمریکا پا را فراتر بگذارد، آسیب‌ها غیر قابل جبران خواهد بود. در واشنگتن اما تصویر کاملا متفاوت بود. پنتاگون در اولین نشست خبری بعد از عملیات مأموریت را موفقیت کامل توصیف کرد. یکی از ژنرال‌های امریکا گفت: هیچ راداری در ایران موفق به ردیابی بمب افکن‌های B2 نشده است. عملیات دقیقاً طبق برنامه اجرا شد. گزارش‌های نظامی نشان داد که برای این حمله B2 ها از پشتیبانی جنگنده‌های F-22 و F-35 و سامانه‌های جنگ الکترونیک بهره برده. آمریکا عمدن جزئیات را علنی کرد تا پیام بازدارندگیش را تقویت کند. در سطح جهانی پیامدها سریع بود. شورای امنیت سازمان ملل جلسه فوق‌العاده تشکیل داد. اروپا خواستار خویشتن‌داری شد، اما مسکو و پکن اقدام امریکا را محکوم کرده. فردای حمله دو تصویر شکل گرفت. در ایران تأکید بر انتقام اجتناب ناپذیر و در امریکا نمایش قدرت بیچون و چرای تکنولوژی. اما هر دو طرف می‌دانستند که بازی تازه آغاز شده است و هر حرکت بعدی می‌تواند تعادل شکننده خاورمیانه را در هم بریزد.